به نام و یاد خداوند یکتا و به همتا. دوستان عزیز، ارجمندان گرامی، گزارش امروز ما همچنان خوش آمدین. من امیل اعظم قابل شفاخانه امرجنسی یا در کوچه گلفروشی شهر کابل هستم. کوچه گلفروشی یکی از کوچه های نامدار شهر کابل، خصوصا یکی از کوچه های نامدار شهر نو کابل است. این کوچه از گذشته ها تا امروز زیبایی خود را داشته، با گلهای مقبول. اما قسمی که میگه کوچه گل فروشی با گلهای رنگارنگ و مقبول تزیین شده این کوچه. همچنان کم پیشتر که میرین انتیک فروشی ها همچنان همینجا مصروف کاروبار و مردم مصروف سنگای فروش و خرید سنگای قیمتی هم هستند در این کوچه. اما اونا گفتن اما با وجود که یک دفعه دیگه از این منطقه گزارش داشتیم، شاید من مفصل نتونستیم معرفی بکنم و معلومات درست ارائه بکنم. به اون خاطر ماما ابراهیم بازم با خود داریم، از بچه جوانای قدیم شهر نو هستند که شما با چهرهشان آشنایی دارین. ماما سلام، صبح بخیر. صبح بخیر، چی هستین؟ هستین شما؟ بریم بخیر. میریم بخیر. ما در اینجا آمدیم گزارش ساختیم، اما به خاطر از این گفتم اگر معلومات درست ما نداشتیم در گذشته که بر دوستای ارائه بکنم، و می خاطر از خودت کمک می‌خوایم. بازم تشکر هستم، امروز در خدمت هستم. اینجا شفاخانه امرجنسی است. شفاخانه امرجنسی است بالا. و این کوچه گل فروشی است. دوم سینمای زینب است. سینمای زینب و یک دفعه از دور می‌بینیم. سینمای زینب است. سینمای زینب حالا که می‌بینید مربوط وزارت امور زنان میشه. پیش رویش هم سنگای استنادی گرفتن. بالا. در سینمای زینب کیا میرفتن بیشتر؟ واقعا فیلمای آمریکایی، فیلمای هندی و ایرانی کلش می‌دیدم. تنها خانم‌ها میرفتن؟ فامیلی کلگی. فامیلی. مکس بود. مکس بود. خب وقتی از نامش پیدا سینمای زینب، من فکر کنم تنها خانم‌ها میتونستن. نه مکس بود، فامیلی کلگی می اومدن سینما. بهترین سینما بود، بهترین فیلم‌ها رو این شفاخانه امرجنسی در گذشته چی بود؟ این مصب بود. فقط یک مصب خارجی بود. نه مصب بود، به نام مصب میگفتن، مصب نسوان میگفتن که در سابق اینجا درس میخوندن، طفلا به کودکستان چیزا اینجا میآوردن. اما من فکر میکنم در زمان حکومت طالبان امرجنسی جور شد. بله در تو ما اینجا رفت آمد میکردیم، یک جای فکر میکنم درس میخواندیم، ما در اینجا کورس انگلیسی میخواندیم. آخرای طالبا بود فکر میکنم که دیدیم اینجا را با رنگ سرخ تزیین کردن و رنگامیزی کردن. بعد گفتن یک شفاخانه بسیار خوب جور میشه جا خارجا میه. بالاخره شفاخانه امرجنسی شده، فعلا همینجا هست. از وقت طالبان شروع شده و بسیار زیاد مریضا تداوی میکنن اینجا. شفاخانه بسیار با جذب. شفاخانه امرجنسی پلوش سینمای زینب و وزارت امور زنان. سینمای زینب نگفتن امانه که خانم شیما نظیری از استرالیا چندین مرتبه خواسته بود که ما گزارش تهیه بکنیم. هرچند یک دفعه گزارش داشتیم اما مفصل نبود، بخاطر که پیش روی سنگاست ما نمیتونیم داخل بریم. وقتی داخل بره کس باز میفهمه که گزارش یعنی چی، معلومات یعنی چی. بله داخل اجازه نمیدن. فعلا سینما که هست یک بر کنفرانس جور کردن خود امور زنان. کنفرانس میشه داد. سالن کنفرانس وزارت امور زنان شده. بله. بیاین که بریم داخل. وقتی ما میگیم کوچه گل فروشی، از نامش پیداست که در اینجا گل پیدا میشه. گل پیدا میشه. گل فروشی از سابق گل فروشی بوده و الان گل فروشی برام گل فروشی است. در گذشته دکان‌های گل فروشی زیاد بود یا حالا؟ والا نه مثلا سابق بود اما چیز است. فرق نامده. کدام فرق نامده؟ هیچ نامده. برام گل فروشی که برام گل فروشی است. این روبروی کاسته که کبابی شریف است که این کبابی یکی است که اینجا بسیار زیاد کسایی که از خارج میاد یک دفعه اینجا باید میاد و بهترین کباب اینا میته. این کباب پزی یا این هتل از قدیما تا امروز فعالیت داره؟ این از قدیم است. مالک شما مالک قدیم باشه؟ قدیم است بالا، نام شریف از سابق است. میشه هدف پرسان بکنیم اگر برای ما بگوین که آیا مالک قدیمی شد؟ سلام. سلام. خوب است کاکا؟ جان داره خوب است. این هتل مالک قدیمیش است یا نو است؟ قدیمی است. تقریبا ما خودم 40 سال میشه اینجا هستم. 40 سال میشه اینجا است؟ بله سال 58. ماما رو میشناسی؟ با چرا نه ماما یک وقتا ریچ سیاه بود ولی ریچ سفید شده نه. رشته آمد من سیاه بوده بگه. جور خاصه. تشکر. دیگه از مردای قدیمی که از دی هتل است؟ از مردای قدیمی نه تو چنه تازه وارد است زیادتره. 40 سال میشه خودت هم اینجا هستی؟ 40 سال ولی کباب پخته میکنی؟ کباب پخته میگم دریمی. کدام تغییر آمده نسبت به 40 سال؟ در 40 سال بسیار تغییر آمده. مثلا از نگاه اینجا بیرانه کنه بود. یه نمی اولی خودش بیرانه کنه بود، اون جور شد. اون شفاخانه امرجنسی و جا گوتکستان بود. چه پالوش
مکتب نسوان بود. زنای شویدار بگویم در اونجا چی میگد به شویار نمید. دستم سوخته. نامت گفتی چی است؟ بله. نامت چی است؟ نام من نور محمد. کاکا نور محمد، از آدمای مشهور کسی می آمد کباب خوردن پیش شما؟ یا دوره مثلا کیا می آمدن؟ از فرزن سابق وزیرای داخله بود. چند نفر نام بگی؟ از هنرمندا باشه، آوازخوان باشه. از هنرمندا احمد ولی، احمد چی شوریش چی بود، مهرسشو احمد بود. پرستو. بله. دی زینب این میریار. میداره این میدیار. اینجا پیش خودت آمدن کباب خوردن؟ ما وقت روبروی زینب دوکانی ما بود. همونجا می آمدن با ساعت تفریح چای میدادن و پس کنسرت خدا میداد. وقت شهر نو ساعت 2 بجه که میبری نفر او رو دولت سرک میره اینجا نمیافتیش که چی شد. بیریبار بود؟ بیروبار از سمت پغمان می آمدن از استالیف که میبرد دیگر همه که در شهر نو. زینب اونجا فیلم بند میشد تا اینجا نفر لاین استاد به صف که و یک بخاطر تکیس. در این رستوران غیر از شما دگان بود یا نه؟ نه غمو وقت ما تنها بودیم دمی. رستوران قدیمی شماست؟ بله رستوران شریف وقت ما گفتیم مقابل زینب بودیم. ما در زمان دکتر نجیب که از من رفت دولت اسلامی بگیم باز ما در اینجا بودیم. تشکر. زنده باشه. همونطور که کاکا کبابی یادآور شد گفت اینجا یک جای ویرانه بوده، اینجا تعمیر نبوده. حالا خب میبینین که نه 2 منزله ساخته شده، ای که به خاطر چی استفاده میشه هنوز معلوم نیست. این هتل‌های هم که ساخته شده جدیداً ساخته شده، سابقه نداشته. فقط هتل یا رستوران شریف سابقه دار بوده در این منطقه. شریف دیگه سابقه قدیم که یادم میاد شریف بود. شریف بود تال را. آدم شریف هست حتما صاحبش. حتما شریف هست دیگه، نام شریف هم موندش. حالا هر طرف میبینین کباب پکه کده میرن. دیگه اینجا اینا کلش نمیشه، سابقه نیست، اینا کلش نم آمده. از سابقه کسی. یعنی خانه که میبینیم از سابقه. از اون قدیم. این هم خانه قدیمی است. قدیم البته. اما دیگه تعمیرها اکثرا جدید ساخته شده. این هم سابقه است، از قدیم است. این تعمیر 3 منزله. این پالویش هم قدیم. پالویش نه خود قدیمی باشه یا است؟ نه قدیم است. یا سابق بود. یا سابق بود. همین کوچه که آخر شو وزارت داخله سابقه است. بله، این سرک که آخر میکنیم مکتب ملاله وزارت داخله اینا. اینجا خانه قدیمی بود چند وقت پیشتر، اما حال چپش کردن حتما بلا منزل میسازن. این رو بلا منزل جور میکنه، خانه بلا منزل جور میکنه، دمری خانه رو میگیره. دمری باوری خانه را قید میکنه. همین یکی از مشکلات است که در کابل به وجود آمده. نمیفهمیم خارجی چطور میتونن تحمل بکنن. والا یا شاید با مفاصله رو در نظر بگیرن. من دیگه ولی تقریبا یک چیز واضح است. حتما یک فکر برش میکنم. کوچه گل فروشی اکثرا گل پوشا میاین یا موترا میاین گل پوش میسازن همینجا. بله اینجا فقط کسایی که آرزو میکنن گل آرزو مسلح بر گل پوش همینجا گل میزنن و آرزو بخیر حرکت میکنن میره. خوب است که در تصویرهای اینجا رو ببینیم، باز بعداً قدم زده پیش میریم. مردم شب جمعه عروسی میکنن، اینا که گل پوش میکنن شب شنبه عروسی گرفتن. از من هتل‌ها عروسی بسیار زیاد است. هتل‌ها کلش ریزرو است. عروسی شما شب چند شنبه بود ماما؟ والا روز 5 شنبه بود. یادش بخیر. یادش بخیر. سال سرود هم بود یا نه؟ نه بعد از من شهر خلیفه فالس کرده بود، بخاطر از بس ما موسیقی نگرفتیم چون چلش بود.
ما اجازه از پیشان گرفتیم میتونیم بگیریم موسیقی نمیگیریم فقط بدون موسیقی ما محفل ما رو پیش میبریم. یک باریکی از در رفاقت و دوستی و خویشاوندی ها. حالا با این طرف مرگ باشه این طرف خوشی باشه بس خوب نمیشه. بس ما اجازه گرفتیم پیش اجازه دادن بس ما میکاریم. این سمت گل فروشی ها زیاد است. این گل فروشی دیگه بود. کل سمت گل فروشی. اینجا باز یک راه است. این راه به کجا رفته؟ این راه طرف خانه حبیب جان اصیل. حبیب اصیل؟ همین مادرش یک آوازخوان سابق کار ما بود که مثلا احترام بهش دارم. میرمن رخشانه میگفتن. خوب. با دو تا بچه‌کش از حمید جان حبیب مسعود. بچه‌کش اینا با اونا میخوانن؟ هنرمند هستن؟ نه اولادش نمیخوانم مادرکشون حال ضعیف شده در خانه چند سال پیش کابل آمده بود. از این رو بریم یا از اون راه پیشتر؟ از این رو میریم باز دیگه. از این رو میریم. خیلی خوب. فکر میکنم این خانه قدیمی مانده اما این طرف تمامش میبینین که بلند منزل ساخته شده. اینا کلش نه. اینجا هم فکر میکنم که دو منزله قدیمی باشه. اینا که میبینی که همین چوبه دروازه‌اش مالوس قدیمی است. که صاحب از کجا باشه؟ صاحبش یا خارج است یا ایست که بیچاره روزگارش قدر خوب نیست که بلند منزل بسازه یا ایست که زور نداره. نه بیساریشون برآمدن رفتن نیست کس نیست که فروختن رفتن کشیدن. یک کس بلند منزل میساخت گفتیم بلند منزل که میسازه چطور آیدش گفت خوب از هر دفعه که هر منزلم آباد میکنم در هر چته که باید کانکریت بریزم ما پول باید بتونم به چندین منبع که مرا اجازه بدن. گفت و می خاطر ما میخوایم که به پارلمان برم تا که همو مسئولیت قضایی فکر میکنم میشه مسئولیت قضایی داشته باشم مرا چیز نگوین که من هر کارو بکنم و از برکت وکالت بتونم که پیسه من نگاه کنم. ولی اصلا میگه خشت ریگ که سر سرک انداختی از شاوری نفر می که اجازه نامه داری یا نداری اگر داشت منو اجازه میده نداشت دیگه بس جور من که نزدیک خانه ما یک بلند منزل 10 منزل است 11 منزل است ساخته شده. چند دفعه میدیدم از اورسی که اموجا رنجر میایه و امو گپای شاروالی آخر یک روز می دل ما طاقت نگرفت رفتم گفتم خیرت است چی گپ است بده شما همیشه میینم اینجا کی از خودت گفتم من خبرنگار هستم. گفت که بیادر این امر نداره این بلند منزل امر نداره. گفتم امر چی داره؟ گفتم این امر دارن که تا 4 منزل دقات خانه جور کنن از 4 منزل زیادتر اجازه ندارن. گفتم او خانه پر پلو این 11 منزل جور کرده حالا خبر شده که امر نداره یا هر منزلش اینمو تو آمدی و رفتی حالا اون باز کار جریان داره در بلند منزل. گفتم چی بود؟ خب بلند منزل جور میکنم اما چی کنی که پارکینگ نداره جای ایستاده کردن موتور نداره سرک بند میشه که نه جور میکنن باید سلام برسه یعنی که جور میکنن یا از امو خانه قدیم است یا هم خانه قدیم است. این کوچه معلوم میشه که قدر زیاد خانه جدید ساخته نشده. خانه میبینی کش قدیم است. صرف تغییراتی که آمده سرک قیر است جوی جور شده اما پیاده رو آمنات جور نشده. خدا یار جانشان که جور کردن بیادر او دن میمون استاد این شیپ جور نکردن که او باعث خارش بره فقط این قدر کردن که اختش ساختن اختش ساخته و در گرمی هم از پشک کل دیوان است. راست میگه مریضی است. این شهر نو که نام داشته بسیار دیگه فقط بیا که شهر نو بریم در موترای نو بریم از طرف شهر بریم. یک قدر شهر نو جای مقبول بوده؟ شهر نو در وقت شهر نبود واقعا شهر نبود وقتی که ما بودیم اینجا. مگر مال شهر نو؟ حالا دیگه گلگل میرید. این شهر نو این خاک ببینین این شهر نو. شما جوی میبینین او دن مونده استاد مونده. جوی هم ببینین راستی جوی هم ببینین که شیپ جور میکنه دیدن جوی به ما بخی احساس میده. حالا اینجا پارک شهر نو است می او روان میکنه سر سبزا یعنی او دن نجاست بنه و پاشا جمع میشه و مریضی و چیزا زیاد جوی است. اما یک آهنگ از کس نشد پیدا مرا یاد آورد چی آورد ببخشید من نمیفهمم شعرش چی است اما کس نشد پیدا که نمی کارا را بکنه. فقط اما یک چیز باید بگویم ما هیچ وقت طرفداری حکومت ها را نکردیم و در این باره گپم نمیزنم و در جای هم نیستیم که کار بکنیم اما دمی 7-8 سال یا 5-6 سال اخیر سرک که ساخته شد پلچک که ساخته شد جویی که ساخته شد آنقدر قوی ساخته شد که در طول تاریخ ما قدر در طول تاریخ نه البته 20 سال پیشتر ساخته شده بود اما در 20 سال گذشته سابقه نداشته این رقم کار استاندارد که صورت گرفته. صحیح است کار استاندارد کردن کار صحیح کردن پخته‌کاری کردن بسیار زحمت کشیده بسیار کار کردن فقط کارشون همین کل گپ سر جوی است. مشکل ما چی است؟ ما بار را ما گفتیم که کار میشه پول مصرف میشه دلار مصرف میشه دونرها پیسه میتن
ماشخوران ماش خودم میگیرن، کسایی که پروژه میگیرن پروژه کارم میگیرن، یک نصفش مصرف میکنن، نصفش در جیب خود میزنن، خو نوش جانش. مگرم کسی نیست که دوباره پس بیا اینا رو بررسی بکنن بله. که چه قسم کار انجام دادن. کسی شما نیست. سرکار رو ببینید، سرکار جور میشه، 2 روز بعد ببینید سرکار پس تخریب شده، پس از بین رفته. کی از نظارت بکنه؟ بگوی برادر 3 سال 4 سال اگر این تخریب میشه بازم خودت بیای ترمیم بکنی یا پاسخگو باشی یا جریمه بکنی. اما این گپ نیست. این شهر نواست. بازم میبینید شما ایراد من ما و شما آورده می کار انداختیم. خانه سابق خانه قدیم. بله از خدا شما ببینید داخل جوی سبز کرده، از بس کرد من کس پاک نمیکنه. نیست اینجا مربوط نایی چند میشه؟ 4 نایی 10 میشه. بله نایی 10. یک دفعه دیگه باید نایی 10 بریم ببینیم که رئیس نایی 10 چی میکنن و کی هستن، فعالیت دارن ندارن، از این کوچه ها آگاهی دارن ندارن. حالا ما موترهای 3 چرخه هستند با 300 افغانی میته من موچتله ما رو میبرم، در حالی که باید کار شاروال است، باید شاروال موترشون صبحی بیارن پول صفایی میگیره، صفایی هم میگیره، اما کارشون معلوم نیست. ما مستقیم هم برشان میگه چرا ما موتر کرا میکنیم چتله رو از خانه میبریم گندگی اینا رو. اما خود شارولی موظف است که باید موترشون هر روز بیاد اول سرک دور بخوره، چتله مردم بگیرن ببرن، هر روز صبح وظیفه خود شاروال است. اما ما خود ما جیم و پیسه میدیم، وظیفه خود درست انجام نمیدن. توجه نیست. این طرف کجا رفته یک دفعه این بفهمید؟ دیگه مستقیم میره پس در سرک گلفروشی میبره، سرک گلفروشی، کوچه گلفروشی. گلفروشی بعد چپ میبره طرف پارک، طرف پارک شهرنو. و این سرک هم روبرو به طرف پارک شهرنو رفته. شهرنو رو برای مولوی پارک شهرنو است. خالی از یک از خانه وزیر دربار است. وزیر دربار. اینی خانه مزار کس خوب خانه قدیمی است. بله یا سابق قدیم است. ما اینجا آمدیم یک با پارک. وجودی که بلا منزلای زیاد ساخته شده و پول زیاد مصرف شده، مگر این خانه قدیمی همون نما و مقبولی خود داره. مقبولیش داره، این کیفیت دیگه بیخ داره. مقبولی دیگه داره. اونقدر قوی ساخته شده، گلکارا و انجینرها پخته کار کردن که این جنگا همه چیز سپری کرده، شاهد بوده اما خراب نشد. خراب نشد. خانه سابق است، خانه قدیم است. دیگه انت میریم مؤسسه پیش میریم. بله. این کوچه کدام نام داره؟ او کوچه گلفروشی بود. دیگه کوچه نام نداره، میگم این منطقه برام چری انصاری یاد بشید کلش شهرنو است دیگه. سرک پارک میبره و مستقیم که میری طرف شیرپور میبره، طرف دست راست میری طرف همین چکنویس خانه مسعود جان چکنویس دینا بود که ما رفتیم. مسعود چکنیسی؟ چکنویس چکنویس؟ بله چکنویس. چقدر حفیظ جان است چکنویس کاکای ما یک تخلص سخت است. در آمریکا هستن، بعد در آمریکا هستن و اینی مسجد که میبینی خانه حبیب الله ترزی بود. حبیب الله ترزی با محمود ترزی کدام نزدیکی داشت؟ کدام فامیلشون است، خیشان خودم حبیب جان از فامیل ترزی هستن. خب دیگه این از ترزی که خسرو امان الله خان میشه. بله همین میرمن رخشانه که از مالا این مادرم وارث که احترامش بسیار زیاد دارم. میرمن رخشانه آوازخان. آوازخان است. یکی از هنرمندان سرشناس افغانستان. خانوادان هستن، برای ترزی خیلی هستن. راستی مسجد اول ببینیم لویشم مسعود جان بریم ببینین بخوانیم چی نوشته است. هرچند من به این مسجد آمده بودم در 1 رمضان برای گزارش روزه افطاری. مسجد شریف جامع خواجه علی موفق هروی. خواجه علی موفق هروی. دوستا اگر به یادتان باشه ما وقتی هرات رفته بودم یک گزارش از مقبره خواجه موفق داشتیم و از زیارتشان و کسانی که اونجا آمده بودن و عرض و نیازی که داشتن از اونجا گزارش داشتیم. فکر میکنم خواجه علی موفق همونا شاید باشن. این مسجد قدامت زیاد داره؟ نه در این نزدیکه وقت طالبا اینا جور شده. مگرم یک کس اسکندر از آمریکا فکر میکنم یکی از دوستای ما، یکی از علاقمندان خوب گزارش های ما با ما چند بار تماس گرفت، گفتن که یک مسجد در منطقه چهارراه انصاری به نام پدرکلانش ساخته شده بود، یعنی پدرکلانش زیاد زحمت کشیده بود به نام کرنیل خان. مسجد ساخته بود در چهارراه انصاری. آل یک تعداد گرفتن نام از او تغییر دادم. من نیافتم اون مسجد. کی مسجد خونه خود باشه؟ این نیست. این مسجد جایداد از یکی از آقای ترزی است. ابلای ترزی. این منطقه و دیگه خانه که روبرو می‌بینید از ترزی خیلی است. تا و خانه زرد کلش به ترزی میشه. معلوم نیست که فروختن یا هنوزم جایدادشان است. نه اینا رو فروختن. اولادش در امریکا هستن. این خانه رو فروختن. فقط خانه حبیب جان و حمید جانشون کس که
پیش میریم. بله. ای بلمنزل از کی بوده؟ از هر کسی بوده فروخته؟ من دیگه کدام کی بوده و نه اون زمان این خانه همین خود ابی حمید جانشان است مهربان رخشانه و این خانه است که فعلا در کراس. این خانه مربوط از او میشه که نام ابی جان است. امی خانه میرمن رخشانه است؟ بله امی خانه سفید؟ بله خانه سفید. این خانه رو فروختن یا از خودشان است؟ خودشان است. خودشان. در کراس حتما. بله کراس. این خانه از اون است، این خانه از اون است. خب اردویش خانه خودشان است؟ خانه نو نیست. این خانه قدیم است. بله. اینجا دیگه نمی اولی دارن اینا؟ پشت سر اولی دارن؟ این خانه یک بار کمشر بود. اگر اونا اجازه ندادن اگه حالا کی زندگی میکنه میفهمین؟ ببینیم اگر اجازه دادن خب خوب، اگر ندادن باز میریم. این دروازه تخته ای هنوز هم باقی مانده. این خانه فرقمشر بود؟ ماما خود داخل از این خانه آمده بودید در گذشته؟ بله. اینجا تغییرات نامده نه؟ سابق اینجا که بود اینجا که می‌بینی یک سراشگک بود این منطقه. هیچ چپه شد. باز اینجا درست شده. اما خانه 20 سال است. خانه سابقه شاید 60 70 سال شد. 3-4 تا پیاده خانه دی بالا دسترس دی بغل؟ این پیاده خانه شان روز آمد. خانه میست بله. در پیاده خانه تغییر نامده. بله مزورش نشد. این خانه کی از گفتین؟ این خانه مهربان رخشانه است. حمید جان دیگه مثل مادرم است. سنشان زیاد کلان است یا نه؟ بله دیگه در اینجا من نمک خوردم. ابی جان سر رفیق است. اینجا هم تغییرات نامده. اما خانه قدیمی که است. صرف رنگ روغنش اگه تغییر کرده بود. فقط رنگ روغن شد ولی دیگه کلش سابق است. و این درخت ها بود؟ فکر میکنم درخت ها قدیمی است. نه یا رقم درخت است که خودروست. خودش مبراه. این نبود. این درخت خودروست. این ارسش نبوده این درخت ها. خودشون برای. اما این چمنه که فعلا معلوم میشه در اون زمان هم بوده سایه سبز. زمان نبوده اینجا فقط چی بود پیاده خانه بود. اینجا اتاق بود؟ اینجا بود با زینه بود. اولیشون بسیار کم بوده اون زمان. بیخود بود. پشتر مازیاست. پشترش هم. این طرف بود دلشان داد یه مزه بود. میرم فروختم. فقط اینو نگاه کن. راه دهلیز شما می است. از این راه رفت آمد میکنه. بالا میشه بالا. 3 منزل است 2 منزل؟ 3 منزل است. برندای سابق قسم بوده. قدیمی نیست برندای سابق است بله. والا جالب است. بسیار خانه مقبول داخلش بسیار مقبول یک دو تا سالون بسیار کلام داره بسیار مقبول سالون داره. خانه اکش بسیار. خب تشکر میبریم دیگه بیرون. یا هم شد خانه مهربان رخشانه. حالی تر بریم.
دیگه میریم تو موین هتل هم میرم. و این هتل از خودم بوده. ما هیچ خبر نبودیم. این خانه قدیمی گفتین از فرقمش؟ فرقمش صاحب خانه فرقمش صاحب خودشون نگذاشت آمریکا. سابقا این فرقمش را زیاد بود. حالا بدیل فرقمش چی است؟ من نمیفهم. فرقمش خود دگرمن است، دگربار است، با دگربار فرقمش میشه. توی روز سال به سال رتبه میگیرن. نظر به فعالیتشون. یک آدم نظامی پیدا کنیم در این باره یک ذره معلومات خود زیاد کنیم خوب است. این فرقمش کی است؟ فرقمش میگن ارکان حرب میگن. از این کار کرده کاش که اسکر میشدیم. حالا کم از اسکر نیستیم، کل جاها را یعنی خانه ولی جان والیس. ولی جان ولی که خودش آمریکاست، بچه‌ش ولی نامش است. رفیقتان بوده چطور؟ هم دیگه هم شهرنوی بوده. شهرنوی ما بوده بله. اینی خانه بله. فروختن یا هستنوتان؟ نه فروختن رفتن خلاص. رفت دیگه. قصه شما مفت ساختن. اونو خانه نبش می‌بینی از خانه معلوم صاحب است. اینی خانه از مسابق بوده که بس خانه نو جور کردن اینجا را درست کردن. حتما رستوران ساله. بالا صاحب بوده. یعنی دیگه برود با سعید کیان میشد. اینی خانه بالا ما اینجا خود سعید کیان میشید؟ همین خانه از اونا بود خب از اونا بود. اینی ما این هتل بود که مزایر خدا بیامرزش خداوند جنت نصیبش کنه که اینجا کنسرت میداد. باز ما خود بودیم پیش چی استاد بشینیم پیش ازگاه سرویس صدایش گوش میکردیم. صدای احمد ظاهر. صدایش گوش میکردیم. نمیتونستیم که ما تکت بگیریم بریم بالا کنسرت رو ببینیم. دیگه اینجا استاد بشینیم کنسرت گوش میکردیم. صدایش بس میامد. اینجا کنسرت همیشه میاد. این از آقای سید کیان است خانه‌اش است. امی اوماین هتل از سید کیان است. امی بچه سید کیان نامش اوماین است. خوب به نام بچه خود یا به نام نواسه خود امی جایداد به نام اوماین هتل واسه. خوب دیگه از اموس. کس به نام آقای معنوی امرای سید منصور نادری کار میکنه در بخش فرهنگیشان. حتما یک روز میریم از اونا هم پرسان میکنیم در این مورد اونا زیاد معلومات دارن. ما زیاد داریم. بله امی اوماین هتل است. امی اوماین هتل. اما حال قابل استفاده فکر میکنم نیست. اینجا با ازگاه سرویس هستیم. ایستگاه سرویس استاد میشدیم. اونجا اونجا استاد. او ایستگاه سرویس از بسیار قدیم هم است. قدیم است بله. مدرای ملی باس سابق استگاهش بود. یک افغانی تکتش بود. غالفال تکت میاد مردم با سر به احترام در موسر بالا میشد و از شهر میرفته. بله. ما بیستاده میشدیم اینجا کنسرت مزایر رو فقط آواز از گوش میکردیم. صدایش در گوش ما میامد. بله. من فکر میکنم که به لحظات اخیر نزدیک شدیم. خوب است که خداحافظی کنیم. باز انشالله فردا ببینیم نوبت شهر نو چنداول است، نوبت کجا است. خیر بشه. چی خیر میشه یک دفعه بریم طرف شاهشهید بریم. معلوم نیست. خیر باشید. چیز گفتنی خونه دارین؟ از تلویزیون آریانا بسیار تشکر میکنم که همین یک پروژه جور کردن که همین مردم میبینن در خارج که هستن خوش میشن، خانه خود میبینن، وطن خود میبینن. یعنی برای ما بسیار افتخار است. بسیار زیاد تشکر میکنم از تلویزیون آریانا. زنده باشین. تشکر. خداوند شما رو جان جور بده. بیننده های خوب تلویزیون آریانا یک دنیا تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما از کوچه گلفروشی الا پیش سینمای زینب نمیفهم چگونه آدرس بگویم براتون یا از پیش خانه میرمن رخشانه گزارش ما را دنبال کردین. انشالله منتظر ما باشین. بازم با گزارش های جدید خدمت خانه های شما خواهیم بود. وقت خوش. خداحافظ. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.